بابا تو क्या हर्ष कोरम को रावस्ता हो कि अते वजह था उम्र हानि द्रुंगार اما فهمیده بیدی اما ساعت پنج ساعت باشه یک صحیح دیگو با منشور اما عشق دی صحیح اما تنسورو زبطه شامپوز داو تنسیت و سازه و بگیتیشون صحیح که اینه تنت گیرن نجوشیشون صحیح اما نشه دی پییم دروش مبو هر قسمه منو مبو یاردستان مبو قدیم و جم روین مدور اگوینی ماسم نشینی ریپیری اما دیت تندور بیم مد مشکی الونی شکر روی بیارو مولد روی هیا قسمه جم روین سوم اما نشی سیادمان که اینه رو تنت گیرن نجوشی بیگو پیسه دی خرچه کوری ایک اخ کوری اما هنوز دی ما امور جمع شد این شروع کن 3 سال ما هوی 5 سال هوی این شروع که 5 سال ما امور موجود اما اسم هنوز مشغل شخصی تا جمع مشغل مثلا کاغل یا تو شخصی تا بیگو اما هنوز و بگتن بگین قسمه دیمریان نول من تیلیتم علومه که نولتم مجمور بیگو که جنایتان تگیرن نجوشی هر ما امور بیگو اول سرویس مقابله کمان هنسدی همونی وقت ما امور خدای متهانی امور پرای خدای دیتی شماده خدای متهانی امور پرای بیگو هنسدی اوا کسی من هنسدی اوا ایگانا پانی کنیسی من صحیح تن سورو اونو لکومن अच्छा खुराक की चाहिए बावश्ता शॉपिंग बोशी बावश्ता شاپی کام جیباوشم با شاپی کمان نجیبات صحیح کام شاپی جیبام بیچم شاپی نجیبام تما شاپی چه نشته بام اتسم تروی بجا اوا پو شاپی کام جیبام ما اشکامو تو نیم نو صحیح کام شاپی جیب بسرا ما طبیعت صحیح صحیح با شاپی کبا کشیمین و اتنو دخمه بین بیان مراز پیدا بیان صحیح کام شاپی جیبی نشه تسری پی کو حاصل جراسینگو پرکی علیان صحیح بیگو طبیعت صحیح بیان لیمو جان کا صحیح نیان صحیح بیگو دنیا نشه اسم نشی اسم کام آگه چینو گیان صحیح هر قسمم اتو تک پیمان بیگو ما صحت جام سوز کدی بیان صحیح بیان बहुत शुक्रिया و 200 روپیه تا